اون نوری که انداختی رو اون آدم بردار بنداز رو خودت. یه دقیقه این ویدیو رو نگاه کنیم و برگردیم من یه چیزی در مورد چاکراها بهتون بگم. تمرکزتو از رو اون بردار بذار رو خودت. محبتتو از رو اون بردار بذار رو خودت. باید به خودت بگی چی شده؟ تو چرا انقدر دنبال توجه اونی؟ به چی نیاز داری؟ اونی که نیاز داری بگو من بهت بدم. این نشون دهنده رشدیه که من در مورد مسئله عاطفی ندارم. نشون دهنده ضعف منه، نشون دهنده خلأ وابستگی منه و از من یک آدم محتاج آویزون احساسی ساخته که آدمی که 6 ماه دنبال من بود حالا به جایی رسیده در عرض 4 ماه اصلا دیگه حوصله منو نداره. تازه با خودش هم میدونی چی فکر میکنه؟ با خودش هم میگه که چقدر من خوبم، چقدر این تشنه محبت منه، چقدر تو کمی، چقدر تو کوچیکی، چقدر تو ضعیفی که اینقدر لازم داری من به توجه کنم، به نگاه کنم، ببینمت. این ضعف عاطفی، احساس نیاز به توجه و احساس خودکمبینی مربوط میشه به چاکرای خاجی، چاکرای خورشیدی و چاکرای قلب. یه تمرین میخوام برات بفرستم، کلمه چاکرا رو بفرست که برات بفرستم و بتونی چاکراتو متعادل بکنی.